سلام دوستان، من بهزاد قربانی هستم. با سری ویدیوهای آموزش 0 تا 100 سیویل 3D در خدمت شما هستم. در ویدیو قبل که قسمت اول این سری ویدیوهای آموزشی هست، ما با محیط کلی نرم افزار آشنا شدیم. در این ویدیو قصد دارم توضیحات بیشتری در مورد تول اسپیس بدم. همینطور که در ویدیو قبل که لینکش رو بالا سمت راست این ویدیو گذاشتم و پایینم قسمت دسکریپشن گذاشتم، گفتیم تول اسپیس شامل 4 بخش پروسپکتور، ستینگ، سوروی و تول باکس هست. در این قسمت میخوام بیشتر با قسمت پروسپکتور تول اسپیس آشنا بشیم. خب عبارت اول که در واقع فایل ما هست که الان داریم مشاهده میکنین، شامل قسمت های پوینتس، پوینت گروپ و غیره هستش. همه این عوارض در واقع زیر مجموعه این فایل ما هستن که اگر این مجموعه شو من ببندم مشاهده میکنید که همشون داخل این قرار دارن. دیتا شورکات رو تو ویدیو بعد اشاره بهش کردم، یکم بحثش مفصله، بعداً توضیح میدم خدمتتون. اولین گزینه اینجا پوینتس هست. پوینتس در واقع نقاط ما هستن که ممکنه به صورت دستی وارد نرم افزار کرده باشیم که بعداً مفصلاً در مورد نقاط توضیح خواهم داد، یا ممکنه از یک منبع بیرونی مثل برداشتایی که با دوربین های توتال استیشن انجام دادیم وارد نرم افزار بکنیم. گزینه بعد پوینت گروپس هست، یعنی گروه نقاط. گروه نقاط خیلی مهم هستن. برای اینکه یک فایل جمع و جور و مرتبی داشته باشیم، ما حتما باید نقاط رو وقتی وارد نرم افزار میکنیم گروه بندی کنیم، چون همیشه قرار نیست یکی دو تا نقطه فقط وارد نرم افزار بشه. ممکنه چندین و چند نقطه طی ماه‌های مختلف یا طی روزهای مختلف وارد برنامه بکنیم. اگه قرار باشه همه نقاط یک جا باشن، بعداً تفکیک اونها خیلی سخت و حتی غیر ممکن خواهد بود. برای همین ما هر مرحله که نقاط رو وارد میکنیم بهتر اسمی بهش بدیم. ساده ترین اسمی که میتونیم به گروه نقاط بدیم یا کاربرد و دلیل برداشت اون نقاط و وارد کردن به نرم افزار هست. مثلا شما فرض کنید منطقه‌ای رو داریم، هیچ کاری هم روش انجام نشده، ما میریم اون منطقه رو برداشت میکنیم که اصطلاحاً بهش برداشت زمین طبیعی میگیم یا برداشت زمین بکر در واقع، و وارد نرم افزار میکنیم تا کارهای ترسیم توپوگرافی و ایجاد سطوح و غیره رو انجام بدیم. بهتره وقتی که ما این نقاط رو وارد میکنیم یک گروهی ایجاد کنیم، مثلا اسمشو بذاریم برداشت زمین طبیعی تاریخ فلان. حالا ممکنه همین برداشت زمین طبیعی در روزهای مختلف ممکنه 10 روز طول بکشه. حالا بسته به سلیقه شما میتونید واسه هر روز یک گروه نقاط تشکیل بدید، برداشت زمین طبیعی تاریخ فلان، برداشت زمین طبیعی تاریخ فلان. یا نه اگه زیاد وسواس ندارید میتونید یک گروه ایجاد کنید برداشت زمین طبیعی تاریخ فلان تا فلان. همچنین بعد از فرض کنید 1 ماه که ماشین‌آلا تو اون منطقه کار کردن، ما دوباره میریم اون نقاط رو برداشت میکنیم تا ببینیم وضعیت زمین به چه شکلی در اومده. اگر خاک برداری انجام شده چه مقدار انجام شده، اگه خاک ریزی انجام شده چه مقدار انجام شده. خب به اینم اصطلاحاً برداشت ثانویه میگیم. وقتی وارد نرم افزار میکنیم بهتره یک گروه نقاطی براش ایجاد کنیم، بنویسیم مثلا برداشت ثانویه منطقه فلان در تاریخ فلان. خب ببینید که ما هر روز یا حداقل هر ماه ممکنه نقاطی رو به دراوینگمون اضافه کنیم و اگر گروه بندی نکنید همشون با هم قاطی میشن و بعداً تفکیک و جدا کردنشون خیلی سخت و حتی غیر ممکن میشه. بعدها بهتون یاد میدیم چجور نقاط رو گروه بندی کنیم، از گروه ها چطور استفاده کنیم، چطور از دل یک گروه نقاط گروه دیگه رو ایجاد کنیم و این گروه نقاط رو چطور در عوارض دیگه استفاده کنیم. قسمت بعدی سرفیس هست، در واقع سطوح ما هستند. سطوح ممکنه سطوح توپوگرافی باشن یا سطوح خیلی منظم و ساخته شده توسط خود ما باشن، سطوحی که از گریدینگ ها به دست میاد،
سطوحی که از کریدورها به دست میاد، سطوحی که از نقاط برداشت شده به دست میاد. اینا همه انواع مختلف سطوح هستند. همینطور که مشاهده میکنید انواع سطوح رو در این قسمت از تول اسپیس مشاهده میکنید که ما حتی میتونیم داخلش پوشه بندی کنیم و سطوحی که در یک گروه از نظر ما قرار دارن داخل یک پوشه قرار بدیم. مثلا داخل این پوشه رو باز میکنم، باز داخلشون سطوح دیگری هم هستند. قسمت بعدی الاینمنتس هست. بیشتر ما به عنوان جاده در نظر میگیریم الاینمنت رو، منتها فقط کاربردش جاده نیست، در کل محور هست. حالا این محور ممکنه جاده باشه، حالا جاده ممکنه جاده روستایی باشه یا آزادراه باشه یا خط آهن باشه، یا نه فقط یک محوری باشه. اصلا ما قصد اجرا و پیاده کردنش هم نداریم، ولی برای کارهایی که بعداً خدمتتون خواهیم گفت ایجاد شدن. قسمت بعد فیچر لاینز ها هستند. یک جورایی پلی لاین سه‌بعدی هستند، منتها از 3D پلی لاین امکانات و در واقع قدرت مانور بیشتری دارن و کارهای بیشتری هم برای ما دارن. مخصوصا در قسمت گریدینگ بیشتر با اینا کار خواهیم کرد. قسمت بعدی سایت هست. سایت ها در واقع محوطه کاری ما هستند. وقتی محوطه کاری ما خیلی بزرگ هست، ما میتونیم این محوطه بزرگ رو تقسیم به چند قسمت بکنیم که بهشون سایت میگیم. البته اگر از این سایت ها استفاده میکنید توجه داشته باشین که حالت داینامیکی دارن و اگر شما سایتی رو تعریف کرده باشین و عارضه‌ای داشته باشین، مثلا یک جاده‌ای دارین که خیلی طویل هست و مثلا از سایت یک خارج شده و وارد سایت 2 شده، ممکن تغییراتی در خود مسیر یا عوارضی که با مسیر درگیر هستن ایجاد بشه، پس باید خیلی دقت کنید بهش. قسمت بعدی کچمنتس یا همون حوزه های آبریز هست که خب بسته به شیب زمین طبیعی نرم افزار میاد حساب میکنه که مثلا اگر بارونی بباره یا آبی جاری بشه کدوم منطقه محل جمع شدن آبهای سطحی خواهد بود. پایپ نتورکس یا همون شبکه لوله گذاری در واقع پروژه های پایپینگ هستش. پرژر نتورکس شبکه های لوله گذاری تحت فشار هستند. بریز که همون پل ها هستند که البته ممکنه تو ورژن های قدیمی اینو نبینید. کوریدورز یا همون دالان های راهسازی ما هستند. از اینها استفاده میکنیم برای اینکه شکل سه‌بعدی مسیری که ما طراحی کردیم رو ببینیم. در محاسبات حجم خاکی به ما خیلی کمک خواهند کرد، مخصوصا سطوحی که از اینها در خواهیم آورد. اسمبلی در واقع تیپ جاده ما هستند. ممکنه ما چند تا اسمبلی برای یک جاده داشته باشیم یا ممکنه چند جاده داشته باشیم که هر کدوم یه اسمبلی جدایی دارن. در واقع ما با اسمبلی ها مشخص میکنیم که عرض جاده من چقدر باشه، شیب عرضی جاده من چقدر باشه، شانه خاکی جاده من چقدر هست، اگر قنو یا دیچی دارم عرضش و عمقش چقدر هست، آیا هم در خاک برداری هست هم در خاک ریزی یا فقط در خاک برداری هست، شیب ترانشه های من چقدر هست، ارتفاع ترانشه ها، طول برم ها، شیب برم ها و همه اطلاعاتی که مربوط به تیپ جاده هست ما در اسمبلی مشخص میکنیم. اینترسکشن تقاطع‌ها هستند. حالا این تقاطع‌ها ممکنه یک چهارراه یا سه راه داخل شهر باشه یا تقاطع‌های بین شهری. سروی مربوط به پیمایش و سرشکنی اون هست. ویو فریم گروپس هم نحوه نمایش مثلا سکشن هایی که میخوایم خروجی بگیریم و نمایش داده بشه در صفحه دراوینگ ما یا در کاغذ که میخوایم پرینتش کنیم.